درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 400مین آپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. این روزها نظام مقدس از یه طرف با آگاه شدن مردم به ناکارآمدی حکومت اسلامی و از طرف دیگه به مقاومت مردم در برابر زورگویی‌های اسلامی دست و پنجه نرم میکنه. از این روی این روزها بیشتر مقامات برجسته حکومت اسلامی خودشون در مقام نقاد ظاهر شدن و اشکالات مختلف نظام اسلامی رو برمی شمارن تا بلکه مردم حساب اونا رو از حکومت اسلامی جدا کنن یا لااقل قبول کنن حکومت اسلامی قرار متحول شه. هرچند مردم میدونن همین مسئولین وضع کشور به اینجا رسوندن، در حقیقت این آدما دارن به عملکرد گذشته خودشون نقد میکنن با پررویی و دقیقاً به همین دلیل مردم امیدی به تحول در نظام اسلامی ندارن. از سوی دیگه مسئله مقابله خیابانی با تفکر اسلامی همین مسئولان برجسته دروغگو رو سخت به وحشت انداخته. اینه که این روزها سخنان مسئولان برجسته حکومت اسلامی حول دو محور میچرخه: یک، توجیه ناکارآمدی به شکل نقد از خود و دو، تهدید آزادی خواهانی که با همین مسئولین دروغگو به مقابله برخاستند. در برنامه این هفته سخنان مسئولان مختلف نظام اسلامی در هر دو محور بررسی شده، خصوصا سخنان برجسته ترین مسئول حکومت اسلامی در دو سخنرانی اخیرش به طور ویژه مورد تجزیه و تحلیل قرار گرفت. در هفته گذشته خبر بریده شدن آلت تناسلی یک آخوند در آستارا در صدر اخبار قرار گرفت. این اتفاقی که قبلا هم در شهرهای دیگه مثل اهواز و قم رخ داده بود. این رخداد ترسناک قابل تأمله. به نظر میاد از بس آخوندا به آلت تناسلی مردم کار داشتن و همه تمرکز دین آیینشون رو گذاشتن روی پایین تنه مردم هم وقتی میخوان مقابله کنن با آخوندا میرن سراغ همون پایین تنهشون و انتقام میگیرن. اینقدر به مسائل خصوصی مردم کار نداشته باشید. به هر حال جریان آخوندکشون یا صدمه زدن به آخوندها و بی‌آبرو کردن دین مدارانی که در کوچه و خیابان و مترو مزاحم آزادی مردم میشن به شدت ادامه داره در شهر و روستا و این موضوع واکنش قاضی القضات حکومت اسلامی که از جانب ولایت فقیه در این مقام نصب شده رو برانگیخت. رئیس قوه قضاییه دستور داد سریع و خارج از نوبت به پرونده‌های حوادث اخیر از جمله شهادت آیت الله سلیمانی، جنایت رخ داده در سراوان و سبزوار و مجروح کردن چند طلبه در برخی نقاط کشور رسیدگی شود. این تازه بخشی از حوادثی بود که این هفته برای آخوندها و محافظان نظام مقدس رخ داد. دلیل رسیدگی بدون نوبت و اعلام اون، یعنی اعلام این رسیدگی بدون نوبت از صدا و سیمای جمهوری اسلامی، هم حکایت از دستپاچگی مسئولان برجسته نظام اسلامی داره. دشمنان امروز هدف گرفتن هم امنیت جسمی و فیزیکی مردم ما را، هم امنیت روانی مردم ما را. بیشتر مشکلشون همون امنیت فیزیکی، البته بعد جوری ترس برشون داشته. امروز هم دیگه همه میدونن که آخوند ضد مردم ماست. بیشتر داره راجع به مردم خودشون حرف میزنه. این مسائل رو ما باید بهش به صورت ویژه نگاه کنیم. اصلا دستور داریم در بعضی از موارد که شعبه ویژه تشکیل بده، هر استانی در دادگاه، در دادسرا، خارج از وقت رسیدگی کنید، خارج از نوبت رسیدگی که بکنید. عرض نکردم دچار دستپاچگی شدن، خارج از وقت و خارج از نوبت رسیدگی میکنن تا به سرعت چند نفر رو اعدام کنن، بلکه بتونن مردم رو بترسونن و متوقف کنن این روندو. این همه اختلاس و دزدی و زمینخواری میشه تو کشور، به انواع و اقسام روش‌های اسلامی سر مردم کلاه گذاشته میشه زیر نظر همین دستگاه قضایی، ولی برای اون اتفاقات نه شعبه ویژه تشکیل میشه نه خارج از نوبت رسیدگی میشه. ناهنجاری‌های اجتماعی که یکیش عفاف و حجاب هستش. بله، وقتی که میگن که آقا مگر بقیه چیزا نیست، چرا اونام هست؟ مگه دزدی نیست، چرا اونام هست؟ مگه سرقت نیست، مگه اختلاس نیست، مگه ترک فعل، چرا اونام هست؟ ولی اینم هست. مثل اینکه این بیشتر هست در نظام اسلامی. دزدی و فساد مسئولین نظام اسلامی روزگار ملت رو سیاه کرده. بعد قاضی القضات نظام اسلامی میگه اونا هست ولی اینم هست. سروران عزیز، اساتید محترم، دانشجوی گرامی، خواهر محترمه، امروز یک بخش از این مسائل دشمن پشت قضیه است. تردید نکنید. اینه که میگم، یعنی واقعا دیگه با علم دارم عرض میکنم. بله، خودتون میدونین که ایشون چقدر به علم علاقه دارن.
اصلا قیافش پیداست چه جور رابطه‌ای با علم داره. تا احساس خطر میکنن میپرن میرن پشت دشمن قایم میشن. دشمن که میگفت یواشکی آزاد بشید. رئیس قوه قضاییه در جلسه شورای عالی پیشگیری از وقوع جرم به سازمان بازرسی مأموریت داد با همکاری جهاد کشاورزی تکالیف بر زمین مونده این وزارتخانه در حوزه حفاظت از اراضی و منابع طبیعی رو بررسی و ترک فعل‌ها رو گزارش کنه. یک بانک اطلاعاتی جامع هم نداریم در این حالی که باید داشته باشیم. یه علت این که باز این به هم اتصال پیدا نکرده، خب زیرساخت‌هاشه. ما زیرساخت‌های مناسب و کافی برای این قضیه نداریم. این نمونه‌ای بود از همون انتقاد از خود کردن‌های مسئولین نظام مقدس، مسئولین برجسته مخصوصا. سازمان حفاظت از منابع طبیعی و وزارت کشاورزی با هم دست به یکی میکنن و مرغوب‌ترین زمین‌های منابع طبیعی کشور رو زمین‌خواری میکنن. قوه قضاییه هم سهمشو میگیره و به این امر نظارت میکنه. وقتی هم که خیلی گنده کار در میاد، قاضی القضات میاد میگه تقصیر زیرساخته. یعنی دقیقاً مشخص نیست تقصیر کیه که نظام اسلامی نمیتونه کارشو درست انجام بده. یعنی تقصیر مسئولین فاسد نظام مقدس نیست که زمین‌های منابع طبیعی کشور خورده میشه. تازگی هم که زمزمه فروش درسته جزیره‌ها و استان‌های کشور به گوش میرسه. اونجایی که 300,000 تا شهید دادیم که یه وجب از دست ندیم، به اونجا برسیم که مجبور بشیم کیش بفروشیم، قشم بفروشیم، میدونم خوزستان بفروشیم. مدیر کل بیمه‌های اجتماعی وزارت کار این حرفا رو زد. چند روز بعدم از کار بیکار شد. این از خود انتقاد کردن‌ها بعضی وقتا به اینجاها ختم میشه. البته که مدت‌هاست خاک جزیره هرمز و جلوی چشم همه مردم دارن میفروشن. خیلی راحت میتونن جزیره‌های ارزشمند و یگانه کیش و قشم هم به طور نامحسوس بفروشن. به صورت اعطای امتیازهای گوناگون چند ده ساله استفاده از این جزیره ها. سخنگوی دولت که خبر مصوبه افزایش حقوق بازنشستگان در حد حقوق کارگران رو اعلام کرد، به اظهاراتی در مورد جزایر کشور هم این گونه واکنش نشون داد. همه ما افتخارمون اینه که جونمون رو فدای یک وجب خاک وطنمون در کیش و قشم و هر جای دیگه بکنیم. هر کسی که مشکل اقتصادی داره، مسئله داره، از جیبش هزینه بکنه لطفاً برای حل مشکلاتش. سخنگوی دولتشونه ها با این لومپن بازیاش. هر کس مشکل اقتصادی داره از جیبش هزینه کنه یعنی چی؟ بیمه های اجتماعی وزارت کار بخشی از دولته. به جای اینکه بیان برای مردم شفاف سازی کنن که داستان فروش کیش و قشم و خوزستان چی بوده و چقدر این بیمه های اجتماعی پول کم آورده بوده که مجبور شدن یه همچین کارایی بکنن، یا اصلا این آقا از کجا داره این حرفو میزنه و همین مطلقای بیمزه قضیه به این مهمی رو ماسمالی میکنن. اینه حکومت اسلامی. وزیر کشور هم گفت در رعایت حجاب عده‌ای نباید خودشون رو فراتر از قانون بدونند. معنا نداره عده‌ای خودشون رو فراتر از قانون بدونن و فکر کنن که میتوانن به قانون عمل نکنن و کسی هم کاری نداشته. یه قانون مذهبی عقب افتاده رو به زور باید تو کشور به اجرا در بیارن، ولی دزدی از جیب مردم به اشکال مختلف مانعی نداره در نظام اسلامی، مخصوصا وقتی توسط شرکت‌های دولتی و خصوصی یا شرکت‌هایی که متعلق به وابستگان رهبریه این اتفاق بیفته. مؤسسه مالی تو کشور میزنن و مثل آب خوردن کلاه مردم برمی‌دارن، پولاشون رو میخورن. نظام اسلامی هم آخرش میاد میگه که اینا غیر مجاز بودن. بعد از اینکه 600 تا تجمع اعتراضی برگزار شد و گاز و اشکاور به مردم و معترضین زدن، بعد تازه با یه دادگاه نمایشی و یه حکم نمایشی تر داستان ماسمالی میکنن. اما قانون حجاب باید اجرا شه. در مسئله پوشش خب بله، مسئله حجاب محدودیت شرعی و قانونی هست، اونجا محدودیت دولتی نیست. توجه کردی؟ یعنی مثلا دزدی از جیب مردم و اختلاس 6 میلیارد دلاری از صندوق فرهنگیان و زمینخواری‌های حکومتی محدودیت دولتیه، مشکلی نداره اگه رعایت نشه، ولی شرع اسلام باید رعایت بشه. حتی اگه فرد نخواد مسلمان باشه، زوریه، باید مسلمان باشه. اینا مأمور اجرای قانون اسلامن، فقط مسئول حفاظت از حقوق مردم نیستن. اینجوریه که حکومت اسلامی به مردم زور میگه. و اما این هفته رهبر فرسودگان یا همون برجسته ترین مسئول حکومت اسلامی 2 سخنرانی برگزار کرد. اولی برای کارگران که کوتاه و پرنکته بود و دومی برای معلمان که بلند و تکراری بود. بیانات وزیر محترم بیانات مهمی بود. چیزی که من میخوام از
آقای مرتضوی درخواست کنم، چون ایشون سابقه کاری خوبی دارن. بعد نیست یه نگاهی به سابقه و کارنامه این آقای وزیر که رهبرش میگه کارنامه خوبی داره بندازیم تا با نوع نگاه برجسته ترین مدیر حکومت اسلامی آشنا بشه. سید صولت مرتضوی بابا حیدری در سال 1340 در بابا حیدر استان چهارمحال بختیاری به دنیا آمد. اول فرمانده بسیج بابا حیدر شده در جمهوری اسلامی، بعد کارمند فرمانداری فارسان شده، بعد بخشدار مرکزی فارسان شده، بعد فرماندار لردگان شده و در سال 1376 یعنی زمانی که فقط 36 سالشه به عنوان فرماندار بیرجند انتخاب میشه و بدین ترتیب یه بچه بسیجی بی سواد در غرب کشور به فرمانداری یک شهر بزرگ در شرق کشور میرسه. بعد از اونم میره تو وزارت کشور احمدی نژاد و بعد از نکات برجسته کارنامه ایشون رسیدن به منصب شهرداری مشهد یعنی دومین کلان شهر کشور در سال 92 که سرانجام پس از تخلفات مالی بسیار و ممانعت از حسابرسی در سال 96 یعنی فقط 4 سال بعدش از این سمت عزل میشه و حکم انفصال از خدمت میگیره. حالا همون آدمی که حکم انفصال از خدمتش مال همین 5-6 سال پیشه شده وزیر کار در جمهوری اسلامی. یعنی هیچ معجزاتی اون موقع نشد. چرا؟ چون احتمالاً به شرع اسلام کاری نداشته. یعنی در جمهوری اسلامی میشه همه جور دزدی کرد، همه جور خلافی انجام داد مادامی که شرع و زیر پا نذاری، چون شرع اسلام به نفس عمل کاری نداره، به این کار داره که کی داره اون کار رو انجام میده. اگر از دوستان اسلام باشه هر غلطی دلش خواست میتونه بکنه. خلاصه این آدم فاسد از نظر برجسته ترین مدیر نظام اسلامی سابقه کاری خوبی داره. جایی که قبلا بودن خوب کار کردن ایشون. من بخوام ایشون روی این آمارها دقت کنن، به خصوص بعضی از بخش‌های مهم مثل مسئله ایجاد اشتغال در دولت‌های مختلف کارهایی میشد، آمارهایی میدادن، بعد انسان دقت که میکرد توش مسامحه مشاهده میکرد. فساد حکومتش رو زیر عبارات عربی قایم میکنه. مسامحه یعنی همون دروغ تقلیل داده شده به سهلنگاری که اینم خودش یه جور دروغ دیگه است. آمار دروغ به رهبرشون دادن، رهبرشون میگه مسامحه کردن، ولی مأمور و گزمه حکومتی اجیر میکنن تا یه وقت شرع اسلام زیر پا گذاشته نشه تو خیابون. اگر این کارهایی که ایشون میگن انجام گرفته باشه، گام‌های بلندی برداشته شده و واقعا مقتنمه. یعنی اگرم انجام نگرفته باشه صرفا یه مسامحه دیگه صورت گرفته. موضوع مهمی نیستش که شرع اسلام که زیر پا گذاشته نشده. رهبر فرسودگان هم با اون دستگاه عریض و طویلش در بیت هیچ سازوکاری برای راستی آزمایی این آمارها نداره یا نخواسته داشته باشه، چون اصلا براش مهم نیست. خب پس ارزش کارگر چیه؟ ارزش کارگر ارزش حیات جامعه است، ارزش زندگی مردم. این همه بدونن، این همه بفهم. همه میدونن، فقط مسئولین نظام مقدس اینو نمیفهمن. دستمزد کارگر رو به 1/10 تا 1/20 دستمزد کارگر در همین کشورهای اطراف ایران تقلیل دادن. تازه همون هم ماه تا ماه عقب میندازن. وقتی هم کارگرها به این وضع اعتراض میکنن یا اعتصاب میکنن، اول از کار بیکارشون میکنن کارگرها رو، بعد با تهدید و زندان و شکنجه خفشون میکنن. حالا همه کاره همین نظامی که این رفتار رو با کارگر میکنه اومده میگه باید ارزش کارگر رو بفهمن. انگار یه کسای دیگه از مریخ اومدن این بلاها رو سر کارگر آوردن و انگار این آدم‌ها از نزدیکان ولایت فقیه نیستن. آقای رئیسی همچنین وزیر کار و سازمان‌های مربوطه را مکلف کرد هرچه سریعتر به اصلاح قانون پیمانکاری و مواد قانون کار اقدام کنند. اگر جناب آقای مرتضوی این کاری که به عنوان شرکت‌های پیمانکاری در انجام میشه مبنای قانونی داره، حتما برای اصلاح قانونش اقدام بشه. این که رئیس جمهور نظام اسلامی خودش نمیدونه که این قراردادها مبنای قانونی داره یا نداره، خودش گویای نحوه مدیریت در نظام اسلامیه. اما ببین اوضاع چقدر خرابه که خود رئیس جمهورشون میگه حتی اگه مبنای قانونی داشته باشه این قانونه باید عوض شه. یعنی خود قانون رو باید عوض کرد. اصلا قبل از اینکه بریم سراغ قانونشون
بعد خدمتتون عرض کنم که تمام این پیمانکاران از بستگان و وابستگان خود مسئولان برجسته نظام مقدسن. هرچه نزدیکتر پیمانکاری چرب و چیلتر. قراردادهای سفید امضا کابوس ثانیه‌های زندگی کارگران و یا تصفیه حساب‌های در کنار تصفیه حساب هم میگیرن. در سالهای گذشته به مرحله 90% رسیده بود، یعنی قراردادهای موقت. ارزش کارگر در نظام اسلامی اینه، یعنی این حقیقتشه سوای ریاکاری‌های رهبرش. بیش از 90% قراردادها موقتن. این گزارش در سال 95 از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شده که بدان معنا نیست که الان بعد 7 سال درست شده. قرارداد سفید امضا، قراردادی یک طرفه که کارگر مجبور به امضای برگه‌ای می شود که کارفرما آن را بعدها به دلخواه خود پر می کند. کارفرما گفته که آقا من امسال تامین اجتماعی گرون کرده، نمیتونم 23% بدم، بیمت میکنم طبق قانون کار، ولی اون 23% از حقوقت کم میکنم، اگه میخوای بسم الله ازتم امضا میگیرم. امضای سفید. بله. قرارداد سفید میگیرن که هر وقت خواستشون بیرون کنن کل حق و حسابش من میسن توش میگن این امضا کن تمام شد کاره. شما چرا امضا کردی؟ مجبوری. این وضع کارگر در نظام اسلامی. این گزارش هم مرداد 98 از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شد. هنوزم وضع همینه. اون شرکت‌های رانتی و خصولتی که همگی اتصالاتی به بیت و رهبری و وابستگان بیت دارن این قراردادها رو با مردم میبندن. کارگر فلک زدن چاره‌ای نداره جز قبول همین شرایط. این نظام اسلامی یه شرایطی به وجود آورده که کارگر مجبور این شرایط رو قبول کنه، وگرنه زن و بچه‌ش گرسنه میمونن، کاری گیرش نمیاد. همه مسئولین برجسته نظام اسلامی هم کاملا آگاهن از این شرایط، چون خودشون شریکن. کمیسیون تلفیق حداقل حقوق پیشنهادی دولت برای سال آینده رو 1,100,000 تومان بالا برد. حداقل دریافتی حقوق برای سال آینده در لایحه پیشنهادی دولت 4,500,000 تومان بود که در تلفیق شد 5,600,000 تومان، یعنی کمتر از $150 در ماه. این گزارش مربوط میشه به سال 1401. تازه این افزایش حقوق چندرغازی هم شامل همه کارگران نمیشه، فقط کارگرانی که قرارداد دارن. اونم نه همشون، فقط اونایی که مشمول این قانون میشن. یعنی بعد از اعتراضات و اعتصابات و بگیر و ببند مجبور میشن یه افزایش حقوق چند ده دلاری در ماه بدن به کارگرها که تو اونم انقدر تبصره و سوراخ قانونی تعبیه میکنن تا بتونن راحت از زیرش درن. مسئله قراردادها که اشاره کردن، برخی از قراردادها چند ماه بسته میشه. این حتما برای امنیت شغلی که کارگران دنبالش هستن مشکل ایجاد میکنه. من از آقای وزیر میخوام سخنان رئیس جمهور 100% نظام مقدس در هفته گذشته، یعنی هنوز بعد از اون گزارش سال 95 همون مشکلات باقیه. بعد از اعتصابات سراسری هفته‌های اخیر در جنوب کشور که در اعتراض به همین شرایط ظالمانه بود، رئیس جمهور منتخب شورای نگهبان رهبری پاشد رفت به استان خوزستان تا با ریاکاری و ظاهرسازی این مشکلات رو بندازن گردن قانون و پیمانکار متخلف که هم قانونش رو خودشون نوشتن هم پیمانکارش رو خودشون تعیین کردن. یعنی مشکلات بوده و همچنان هست. مسئولان جمهوری اسلامی به خصوص مسئولان برجسته حکومت اسلامی هم کاملا از این شرایط آگاه بوده و هستن و مشکلات کارگران هم هر سال بیشتر میشه. شاید برای اینه که اینم به شرع اسلام مربوط نمیشه. خلاصه خواستم فقط یه نمایی از وضعیت کار و کارگر در نظام اسلامی داشته باشید تا بهتر بتونید صداقت گفته های رهبر نظام اسلامی در مورد کار و کارگر رو بسنجید. چون این جلسه که هر سال تشکیل می شود اولا برای این است که ارزش کارگر در جامعه با صدای بلند گفته بشه. یعنی با برگزاری این مراسم نمایشی که سالانه ترتیب داده میشه میخواد بگه ولایت فقیه برای کارگر ارزش قائله، اما شرایط کارگر در نظام ولایت فقیه خلاف این ادعا رو ثابت میکنه. کار مانع فساد میشه، بیکاری منشأ فساده. خیلی از این فسادها بر اثر بیکاری است. آورین
پس این همه فسادی که سر تا پای نظام اسلامی رو برداشته نتیجه بیکاری مسئولان نظام مقدس و کارگزارانشه. هرچه برجسته تر، فاسدتر و بیکارتر. طبق معمول توضیح واضحات میده. یعنی مثلا میخواد بگه من خودم اینجوری فکر میکنم و اگر میبینید درصد بیکاری و فقر و فحشا و اعتیاد انقدر بالاست تو کشور، نتیجه یعنی تقصیر من و تصمیماتم نیست، تقصیر زیردستان فاسدمه. یک مطلب دیگری که در باب کار میخوام عرض بکنم این است که ما احتیاج داریم یک رابطه مستقیمی بین درآمد و کار وجود داشته باشه. این بدان معناست که الان این رابطه وجود نداره. حالا یعنی چی رابطه مستقیم بین درآمد و کار؟ یعنی این آیه‌ای که این قاری عزیزمون خوندن لیس باز رفت تو روزه خونی. باید حتما شاهد از وحی بیاره. حالا چی میخواد بگه؟ بایستی درآمد ناشی از سعی باشد، ناشی از کار باشد. چشم بسته غیب گفت. کلا فلسفه وحی همینه. بیان بدیهیات به علاوه تبصره. ناشی از تلاش باشه. باید جامعه رو اینجوری، این کار خیلی سختیه. عرض نکردم در بدیهیات تبصره میارن. اینکه تلاش و کار با میزان درآمد متناسب باشه برخلاف رویه زندگی آخوندهاست. برای همین تحقق این امر، یعنی تناسب درآمد و کار کردن در حکومت آخوندها کار خیلی سختیه. این چه؟ یعنی خیلی از این پولهای بادآورده و ثروتهای بادآورده غلطه. عجب. غلطه. ولی هست. وجود داره. امواجش تا کوههای سوئیس و ونکوور کانادا و مالیبو کالیفرنیا و جزایر بورا بورا هم رسیده. ثروتی که از جیب مردم ایران به نوعی برده میشه به جیب صاحبان ثروت‌های بادآورده. البته همچین باد هم نیاورده این ثروت‌ها رو. دزدی‌ها و زورگویی‌ها و ویژه‌خواری‌ها و به طور خلاصه سوء استفاده از قدرت این ثروت‌ها رو یه جایی جمع میکنه. پس چه کسانی بیشتر از بقیه در مزان اتهام بادآورده بودن ثروتشون هستند؟ صاحبان قدرت. باید فرهنگ ثروت بادآورده رو در کشور ما متوقف کنیم. آها، یعنی یه مسئله فرهنگیه تو کشور. این که همه آخوندها و سرداران اسلام شکمشون گنده است و صاحب میلیون‌ها و در موارد زیادی میلیاردها دلار ثروتن، ربطی به طمع و مال پرستی آخوندهای حاکم نداره. فرهنگشونه. مخصوصا اون عموم سیاهاشون خیلی فرهنگی کارترن در این زمینه. به کار بردن عبارت فرهنگ ثروت بادآورده نشان میده رهبر فرسودگان هیچ فهمی از مفهوم فرهنگ نداره. به کار زشت که نمیشه فرهنگ گفت. فرهنگ زیباست میشه. اما دزدی از جیب مردم عادت طبقه حاکم حکومت اسلامیه. هرچه قدرتمندتر، دزدتر و ثروتمندتر. عرض کردم این کار بلند مدت و مشکلی است، اما باید بشه. باید بشه یعنی من میخوام بشه. اگه نمیشه دلیلش اینه که بلند مدته و بقیه کارشون رو درست انجام نمیدن. شاید هم چون تو شرع اسلام نیومده قانون کشور نیست. مثلا قانونی تو کشور نداریم که ثروت همین خود رهبرشو بررسی کنن ببینن کدوم بادی چند صد میلیارد دلار تو حسابای ایشون و نوری همدانی و مکارم شیرازی و مصباح یزدی آورده. خیلی از این واسطه‌گری ها، خیلی از این سوداگری ها، خیلی از این دلال بازی ها، این رشوه دادن، رشوه گرفتن ها در بعضی از جاها، این رباخواری ها در بعضی از بخش های اقتصادی کشور. بله، ایشون خودشون به همه فوت و فن‌های روش‌های جمع کردن ثروت بادآورده واقفن. خودشون دستشون تو کاره. این ویژه‌خواری ها ارتباط با فلان کس موجب بشه که یک درآمد آسان بی دردسر بدون کاری گیرادن، اینا همش مضر برای جامعه. برای همین همه کسایی که با ایشون ارتباط دارن میلیاردرن. حتی مداحایی هم که با ایشون ارتباط تنگاتنگی دارن میلیاردر شدن. حالا متوجه شدین چرا متناسب شدن کار با درآمد در نظام اسلامی زمان بر و سخته؟ باید بشه یعنی احتمال شدنش زیاد نیست. خلاصه فهم اینا از فرهنگ همینه.
دلالبازی و سوداگری و رشوه گرفتن و رباخواری و ویژه‌خواری و نظایر آن، فقط برای جمع کردن ثروت، مال دنیا، ثروتی که برآمده از فساده. اینی که من گفتم معناش این نیست که فردا یا شما یا دستگاه دولتی یا خود بنده بتونیم این کار رو انجام بدیم. من میخوام این فرهنگ در جامعه رشد کنه. این فرهنگ ارتباط درآمد با کار. تو فکر کردی؟ رهبر فرسودگان فقط میخواد کار فرهنگی کنه. پس توقع نداشته باشین از فردا با فساد مبارزه کنن، جلوی دلالبازی و رباخواری و ویژه‌خواری و اینا رو بگیرن. فقط همینجوری در حرف میخوان فرهنگ ارتباط کار با درآمد رشد کنه. بنده البته حدود 20 سال پیش یه نوشته مشروحی در باب مبارزه با فساد دادم. همیشه میاد میگه من قبلا گفته و این همه فساد داره تو کشور رخ میده. میخواد مثلا از سر خودش باز کنه. 20 سال پیش نوشته داده با فساد مبارزه بشه. دیگه مسئولیتش تموم شده. مبارزه با فساد هم ظاهرا جزء شرع اسلام نیست، مثل حجاب اجباری که خودش دنبال کنه. همینجوری نوشته داده و رفته. اونجا من گفتم تو اون نوشته که مبارزه با فساد پیگیری میخواد، مثل به قول این داستانها و افسانه‌ها مار هفسر، اجرای هفسر. البته مقوله فساد حکومتی در نظام اسلامی ابداً شباهتی به اژدهای هفسر نداره. خوب بهش نگاه کنید در خواهید یافت که بیشتر شبیه یه اختاپوس 8 پاست. یه سر بیشتر نداره که اونم تشکیلات مالی به بیت رهبریه، یعنی شخص خودشه. برای همینه 20 سال خودش میگه باید با فساد سیستماتیک حکومتی مبارزه بشه، یعنی قبول کرده که نظام زیر دستش فاسده، اما همچنان فساد باقی است. نه تنها کم نشده، رشد هم کرده. پس تنها راه مبارزه با فساد در کشور نابود کردن همین یه سره. اگر از اون روز دولت‌های محترم و مسئولین محترم دنبال می‌کردن این قضیه رو، ما امروز وضع بهتری داشتیم. که لازم به ذکر است حکم ریاست جمهوری همه اون رؤسای جمهوری فاسد رو شخص خودش امضا کرده در ابتدای هر دوره و مسبب وضع موجود فساد حکومتی که خود رهبری هم به وخامتش اذعان داره کسی نیست جز برجسته ترین مسئول حکومت اسلامی که به طور مادام العمر در این مسئولیت قرار گرفته. من عرض میکنم اگر یک مسئولی جرأت مقابله با مفسد داخلی رو نداشته باشه، به طریق اولا جرأت مبارزه با زورگوی خارجی رو نخواهد داشت. آورین بر اساس همین اصل خوبه یه بررسی بکنیم ببینیم کی جرأت مبارزه با این مفسد داخلی که پرونده زمینخواری و رشوه‌خواری و واردات سیسمونی از ترکیه زیر بغلش هست رو نداشته و گذاشته 2 مرتبه بشه رئیس مجلس، یا کی زمینخوار مشهور ورامین که مشاور رهبر فرسودگانم هست رو ولش کرده، اصلا پرونده فسادم براش تشکیل نداده، کی پرونده فساد برادر رئیس جمهور قبلی و برادر معاونش رو ماسمالی کرده. شال و کلا کنیم ببینیم کی جرأت مبارزه با فساد خانواده شمخانی رو نداره. خب البته خبررسانی شد، مطبوعات دیگران کارهایی کردن، خبررسانی کردن، ایرادی نداره، اما دیگه نباید خیلی کش بدن قضیه را. این خودش معیار خوبیه برای سنجش واقعی بودن شاخوشونه کشیدن‌ها یا بهتر بگم هارت و هورت‌های حکومت اسلامی برای غرب. این دشمنی ظاهری و ساختگی هم شده بهونه برای تحت فشار گذاشتن هرچه بیشتر مردم ایران. از یه طرف عملاً مردم ایران از آخرین پیشرفت‌های علمی و فرصت‌های اقتصادی غرب محروم می‌کنن، از یه طرف دیگه هم همین دشمنی ظاهری و ساختگی شده یه اهرم در دست حکومت اسلامی برای برچسب زدن و سرکوب منتقدان همین وضع به بهونه جاسوسی و از این صحبت‌ها. یک نکته دیگر سهم‌بری عادلانه از درآمد کاره که این ما در سیاست‌های اقتصاد به طور خلاصه رهبر سرداران قاچاقچی در این سخنرانی‌های اخیرش میخواد بگه به تمام نقص‌ها و فسادها و ناکارآمدی‌های نظام اسلامی آگاهه.
در این حال دست و پای زیادی میزنه تا به مخاطبانش القا کنه که خودش بی تقصیره و با منتقدان نظام موافقه. مدعی تقصیر زیردستانش که فساد از سر و کول نظام اسلامی بالا میره و در هیچ زمینه‌ای نمیتونه مردم ایران رو راضی کنه. رهبر مدیران بیسواد و آخوندهای مالپرست در ادامه یک روزه بسیط هم در باب سهمبری کارگر از درآمد کار خوند. سپس خودش رو دوستدار کارگر و قدردان ارزش کار معرفی کرد و سخنرانی رو به پایان رسوند. 2 روز بعد برای معلمین سخنرانی کرد که اون سخنرانی هم سراسر تملق و ریاکاری بود. برای جلوگیری از سر رفتن حوصله شما از گوش دادن به سخنان تکراری رهبر متملقین غرب آسیا، این هفته به اون سخنرانی نخواهیم پرداخت. شاید هفته بعد. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما در اشتراک گذاری این برنامه با دیگر دوستانتان کوشا باشید. اگر تا الان از طرح هرم آزادی چیزی نشنیدین حتما این هشتگ رو در فضای مجازی جستجو کنید و از محتوای اون خودتون و اطرافیانتون رو آگاه کنید. هفته گذشته به همراه دکتر طالبی نژاد و کارشناسان دیگه 2 نشست توییتری در اسپیس برگزار کردیم. سه‌شنبه همین هفته هم نشست دیگر رو با هم برگزار خواهیم کرد. حتما در این نشست‌ها که ساعت 8:30 شب ایران یا 1 بعد از ظهر شرق آمریکا برگزار میشه شرکت کنید. راهی برای به حقیقت پیوستن اراده ملی ایرانیان که مشارکت همه مردم ایران، همه ناراضیان از وضع موجود رو میطلبه. در ضمن کمک رسانی به اپوزیت رو هم از یاد نبرید. راههای کمک رسانی حساب پیپل و حساب بانکی هستن که آدرساشون رو هم اینجا براتون به نمایش درآوردم. امیدوارم که بتونیم به این راه ادامه بدیم. همه با هم. سپاس از حمایتتون و به امید آزادی در همین نزدیکی. تا دیدار دیگه، شب و روزتون خوش و به امید دیدار.